دوستان، هفته پیش من آموزش استارتر نخود رو گذاشتم. بعدش فکر کردم وقتی که یه استارتر آماده داریم طبیعیه که دلمون بخواد زودتر باهاش یک تخمیر جدید رو امتحان کنیم. برای همین هم برنامه عوض شد. استارتر دوم رو بعدها آموزش میدم. امروز میخوام روش تخمیر نخود با استارتر نخود رو بهتون نشون بدم. همه ما نخود پخته خوردیم، ولی نخود تخمیری یه دنیای دیگه ایه. وقتی که نخود تخمیر میشه یه اتفاقهای مهمی روش میفته. اول از همه اون ترکیباتی که باعث نفخ و سنگینی میشه شکسته میشن. اون موادی هم که در نخود خام و یا پخته باعث سنگینی هضمش میشه از بین میرن. پروتئین های نخود ساده تر و قابل هضم تر میشن، یعنی بدنمون راحت میتونه ازشون استفاده کنه. مواد معدنی هم مثل آهن، روی، کلسیم بهتر جذب میشن، چون با تخمیر کردن اون ترکیبات ضد تغذیه نخود مثل فیتات ها شکسته میشه. در نهایت نخود تخمیری میشه، پر از باکتری های پروبیوتیک، باکتری هایی که برای روده و گوارش ما حکم طلا رو دارن. خلاصه این که با تخمیر کردن نخود اونو از یک غذای سنگین و پرنفخ تبدیل میکنیم به یک غذای سبک و سالم، سرشار از پروبیوتیک و قابل نگهداری. در واقع نخود سنگین با یه طعمی ساده تبدیل میشه به یک نخود سبک و زنده با طعمی پیچیده و دلنشین، یه چیزی شبیه به طعم تمپه. تمپه یه محصولی از تخمیر حبوبات که با یک نوع کپک خاص درست میشه. شاید یک روز به آموزش اون هم برسیم. نخود وقتی که تخمیری میشه از نظر طعم و مزه خیلی خوش طعمه که انگار برای کامل شدن هیچ چیز دیگه لازم نداره. یه ترشی و شوری طبیعی، حتی بدون استفاده از نمک، طعم پیچیده و کاملی پیدا میکنه. هر کسی فقط یک بار نخود تخمیری رو تجربه کنه دیگه میشه عادت غذاییش، البته یک عادت خوشمزه و سالم. یه مثل هست که میگن یک بار تجربه کن و یک عمر دنبالش باش، مطمئناً یکیش همین نخود تخمیریه. بریم ببینیم که چطوری درست میشه. اول از همه باید نخود به مدت 24 ساعت در آب خیس بخوره. بهتره که در این مدت آب چندین بار عوض بشه. این کار باعث میشه نخود همیشه در آب تازه باشه و بدبو نشه. همین که خیس خوردن نخود باعث میشه که مقداری از ترکیبات ضد تغذیه مثل فیتات ها از بین برن. در زمان پخت هم باز یه بخشی دیگه شکسته میشه و در مرحله تخمیر کاملا حذف میشن و نخود خیلی سبک و ارزش تغذیه‌ای بالایی پیدا میکنه. بعد از 24 ساعت نخود باید پخته بشه. با آب تازه در قابلمه بریزید. میتونید از قابلمه معمولی استفاده کنید، ولی در زودپز مدت پخت نخود کوتاه‌تره. من نمک رو در اواخر پخت اضافه میکنم. نخود باید به اندازه‌ای بپزه که وقتی بین دوتا انگشت فشار میدیم راحت له بشه، ولی شکل خودش رو کامل حفظ کنه. حالا برای بعضی این سوال پیش میاد آیا میتونیم از کنسرو نخود استفاده کنیم؟ من توصیه نمی کنم. معمولاً در کارخونه ها برای پخت زودتر نخود از جوش شیرین استفاده میکنن، چون که جوش شیرین باعث شکسته شدن پکتین فیبر نخود میشه. مشکلی هم که پیش میاد اینه که مواد مغذی برای تغذیه پروبیوتیک ها و دستگاه گوارش ما که این مواد خیلی مفیدن از بین میرن. قسمت مقدار زیادی ارزش غذایی نخود کم میشه. بعد دیگه این که جوش شیرین pH محیط رو قلیایی میکنه که برای تخمیر لاکتیکی اصلا مناسب نیست. پس بهتر خودتون در منزل تهیه کنید. 250 تا 300 گرم نخود پخته شده رو در شیشه میریزم. 50 تا 60 گرم استارتر نخود معمولا اضافه میکنم. بعد هم مقداری آب اضافه میکنم
تا 1 بند انگشت روی نخود رو آب بگیره. هیچ وقت هم سعی نکنید در تخمیرها شیشه رو تا آخر پر کنید. همیشه 1 بند انگشت جای خالی بذارید. بهترین انتخاب هم آب بدون کلر هستش برای تمام تخمیرها، ولی اگر شما فکر میکنید که آب شیر معمولی آشپزخونه‌تون کلر خیلی کمی داره، میتونید استفاده کنید. من برای ایمنی بیشتر از دستگاه پیش‌سنج استفاده کردم تا که شما هم دقیق ببینید تخمیر در چه مسیریه. ولی یادمون باشه در قدیم نه دستگاهی بود، نه کتاب میکروبیولوژی، نه اسمی از باکتری ها. مردم با شناخت خودشون، با تجربه نسل به نسل همه چی رو میدونستن و کاربلد بودن. البته فراموش نکنیم ظرفایی که استفاده میکردن نفس میکشیدن، مثل سفال، چوب. مواد غذاییشون هم طبیعی بود، نه شیمیایی، دستکاری نشده بود، ژنتیکی. همون چیزا باعث میشد تخمیرها ایمن و درست پیش بره. امروز ما ابزار، کتاب داریم، ولی اون زمانها علمشون یه جور دیگه بود. اگر شما علاقه‌مند به تخمیر هستید و کارهای تخمیری زیادی میکنید، پیشنهاد میکنم برای ایمنی بیشتر از پیچ‌سنج دیجیتال یا نواره کاغذی که در داروخونه‌ها فروخته میشه تهیه کنید. داشتن پیچ‌سنج مثل رانندگی با کمربند ایمنی میمونه. بدون اون هم میشه حرکت کرد، اما با اون خیال آدم راحت تره، مسیر ایمن تره. موقع پخت نخود مقداری کمی نمک اضافه کردم، ولی در کل هیچ وقت در استفاده از نمک زیاده روی نمی کنم، چون تجربه سالها تخمیر به من نشون داده هر جا که پای پروبیوتیک ها باشه بهتره محتاط باشیم. مثلا در تخمیر سبزیجات نمک برای حفظ بافت لازمه، ولی باز هم نه خیلی زیاد. برای همین در نخود تخمیری من از نمک استفاده نمی کنم، چون استارتر نخود به قدری قویه که به تنهایی همه چیز رو به خوبی پیش میبره و پایین اومدن سریع pH اینو به ما نشون میده. وقتی که میبینیم pH مرحله به مرحله پایین میاد، میفهمیم که جمعیت پروبیوتیک ها به خوبی در حال رشدن و مسیر تخمیر داره راه درست و ایمن رو پیش میره. اگر شما دوست دارید نمک بزنید، مقدار خیلی کم کافیه، حدود 0.5%، یعنی تقریبا 5 گرم نمک برای هر 1 لیتر آب. بیشتر از این مثل 1% یا بالاتر برای نخود زیاده، میتونه جلوی کار پروبیوتیک ها رو بگیره. حالا دیگه میتونید در شیشه رو ببندید و نخود رو در دمای اتاق بذارید تا تخمیر بشه. اگر از شیشه های وک استفاده میکنید، میتونید در رو کامل ببندید و قفلهاشو ببندید روی در شیشه که تا کاملا محکم بشه و هوایی وارد نشه، چون اون رینگ سیلیکونی که دور در هستش اجازه میده گاز به راحتی خارج بشه. اگر هم از شیشه های معمولی استفاده میکنید، در رو محکم ببندید، ولی بهتر روزی 1 بار باز کنید تا گاز خارج بشه. این تخمیر مثل سبزیجات خام نیست که خیلی پرقدرت و انفجاری باشه، چون نخود قبلا پخته شده. اتفاقها خیلی آروم و ظریف پیش میره. زمان تخمیرم بستگی به دما داره. اگه هوا خیلی گرم باشه معمولا 3 تا 4 روز کافیه. اگر خنک‌تر باشه میتونید 6 تا 7 روز هم بذارید بمونه. من خودم معمولا تا 1 هفته در دمای اتاق میذارم بمونه، بعد شیشه رو داخل یخچال منتقل میکنم. اونجا هم تخمیر به آرومی ادامه پیدا میکنه. چند ساعت بعد از اینکه شیشه رو پر کردم و تخمیر شروع شد، pH رو در همون روز اول اندازه گرفتم تا مرحله اولیه رو بهتون نشون بدم. اینجوری میبینید که درست از همون چند ساعت اول pH شروع به پایین اومدن میکنه و روند تخمیر از همون لحظه داره شکل میگیره. اینم از محصول نهایی نخود تخمیری که بعد از چند روز در یخچال کاملا آماده شده. یادتون باشه پروبیوتیک ها در همون مراحل اولیه تخمیر وقتی pH پایین میاد به بیشترین قدرت خودشون میرسن. حتی قبل از اینکه شیشه رو داخل یخچال بذارید، بالاترین مقدار پروبیوتیک در همون چند روز اول به دست میاد.
ولی خب ما انسان ها به خاطر سبک زندگیمون معمولاً مقدار بیشتری درست میکنیم و در یخچال نگه میداریم تا همیشه دسترسی داشته باشیم. اشکالی هم نداره، فقط بدونید که تازه ترین و قوی ترین پروبیوتیک ها همیشه در همون مراحل اولیه هستن. حالا انتخاب با شماست. اگر طعم ملایم و پروبیوتیک قوی میخواید زودتر مصرف کنید. اگر طعم عمیق‌تر و پیچیده‌تر میخواید بذارید در یخچال بمونه تا بیشتر جا بیفته. یادتون باشه دمای بالاتر از 40 درجه سانتیگراد پروبیوتیک ها رو از بین میبره. پس اگر میخواید از فواید زنده اونا استفاده کنید، نخود تخمیری رو از یخچال در بیارید، در دمای اتاق بذارید و به شکل تازه استفاده کنید. من از نمک استفاده نمی کنم، ولی طعمش کاملا طعم نخود پیچیده میشه، یک ترشی ملایمی داره و یک مزه شبیه به نمک. این به خاطر نتیجه در واقع کار میکروارگانیسم هاست که قندها و ترکیبات نخود رو میشکنن و یه مزه جدید و کامل به نخود میدن. برای همین هم میگم نیازی به نمک نیست. خود نخود به تنهایی کامل و بی‌نیازه. اگر نخود رو خواستید در غذاهای پختنی مثل آبگوشت یا خورشت استفاده کنید، پروبیوتیک ها از بین میرن، ولی خواص دیگرش مثل سبکی و هضم راحت تر کاملا حفظ میشه. اگرم که میخواید بیشترین بهره را از پروبیوتیک ها ببرید، میتونید اون رو به شکل های ساده و تازه مصرف کنید، به شکل حموس روی سالاد با برنج. چقدر خوشمزه میشه به تنهایی فقط با برنج و نخود، یا با نون یا حتی خالی. نخود تخمیری یکی از غذاهایی که ما روزانه ازش استفاده میکنیم به شکل‌های مختلف و به شکل حموس. همیشه در یخچال این غذا رو داریم که یه موقعی میایم خونه غذا نداریم، میدونیم که یه غذای مقوی همیشه در یخچال هست که به دادمون برسه. لطفاً این اشتباه رو نکنید و پوست نخود تخمیری رو جدا نکنید. خیلی ها همیشه به خاطر نفخش پوست نخود رو میگیرن، اما اینجا قضیه فرق میکنه. نخود تخمیری اونقدر سبک و قابل هضمه که دیگه هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. از نظر علمی تخمیر باعث میشه فیبرها و ترکیبات سخت پوست شکسته بشن و تبدیل به مواد ساده تر و قابل هضم بشن. در واقع همین پوست نخود یک منبع عالی پریبیوتیکه، یعنی غذای مورد علاقه پروبیوتیک ها و میکروب های مفید بدن ما. پس به جای اینکه پوست رو بگیرید و دور بریزید، بذارید همراه نخود باقی بمونه. این هم ارزش تغذیه‌ای بالایی داره، هم به رشد اون باکتری های مفید کمک میکنه. حتی در حموس از استفاده میکنید از نخود تخمیری، پوست نخود رو جدا نکنید، طعمش عالی میشه، ارزش پروبیوتیکیش هم که بالاتر میره. نخود تخمیری واقعاً با ارزشه. نخود به طور طبیعی یک پریبیوتیکه، یعنی غذایی برای باکتری های مفید، اما وقتی که ما تخمیرش میکنیم خودش تبدیل میشه به یک منبع سرشار از پروبیوتیک. یعنی در یک دانه نخود هم پریبیوتیک داریم هم پروبیوتیک، ترکیبی بی‌نظیر که هم به بدن غذا میده هم باکتریای مفید رو به بدنمون هدیه میکنه. اینجاست که نخود تخمیری تبدیل به یه غذای کامل و واقعاً استثنایی میشه. خب این بود از آموزش امروز من. تا بعد دوستان.